chips last year, so دوستان و همراهان همیشه کانال حسین نظری MMA، درود بر شما. بریم به آستانه قزاقستان، محل برگزاری مسابقات قهرمانی آسیا 2023. ببین دلاور کشورمون رضا عباسی میره توشک اومده در کشتی دومش، نیمه نهایی وزن 67 کیلوگرم رضا عباسی با دوانده آبی در مقابل کشتیگیر از ژاپن قرار گرفته. ژاپن با دوانده قرمز زوگابی یا اینکه سوگابی، ببینیم چه میکنه در اول کشور در مقابل کشتیگیر ژاپنی. دو کشتیگیر راست هم دیگه کار میکنن، ببینیم نظریات داوری چی هستش و به کی میخوان اختار بدن. کشتی اولش رو عالی شروع کرد، استارت زد و 8 بر 0 توی کشتی زیبا حریف ترکمن رو شکست داد کشتیگیر ژاپنی، ولی اینجا چقدر نشون میده ژاپنی ها کشتی فرنگی تبحر خاصی دارن. ببینید در اول کشورم چه میکنه که یکی دو ماه پیش دیدیم در زاگرب کرواسی کشتی های زیبایی گرفت، اونجا نقره گرفت، اونجا در فینال به یک کشتیگیر چینی باخت. این چه اله رضا عباسی درخواستی کمکاری میشه. حسین جدی عزیز که توسعه لازم رو میده به شاگردش، ببینید درخواست چه میکنه، میتونه سالتای زیبای خوش رو به اجرا بذاره یا نه. عموما میکنه میره برای سالتو، ببینیم چه میکنه. این بار هم از حالت ایستادنش نشون میده که بله میخواد لیف کنه، ولی کشتیگیر ژاپنی زیرک خوب داره جابجا میشه، هنوز نتونسته کامل مسلط بشه. میره برای بارانداز، کاش همونجا در جای بارانداز میزد به این کشتیگیر ژاپنی. خوب داره جابجا میشه، خوب مقاومت میکنه تو خال، لحظه سعی میکنه به تابونه. نه داور سرپا میده، داور سرپا داد متاسفانه. خوب نشست تو خواهی کشتیگیر ژاپنی، خوب مقاومت کرد و نتونست در اول کشور کاری از پیش ببره. برنده این به فینال راه پیدا خواهد کرد، امیدواریم کسی نباشه به جز رضا عباسی در اول کشورمون. رضا عباسی که امسال قهرمان کشور شد، در فینال محمودی رو 10-7 شکست داد، تو زاگرب هم کشتی های زیبایی گرفت. دو کشتیگیر سرشتا آخر از هم دیگه کار میکنن. دیروز بچه ها کشتی زیبایی گرفتن، 4 تا طلا، یه نقره، حاصل کشتی دیروز بچه ها مون پنج وزن دوم. ببینیم چه میکنن امروز. اینجوری که بوش میاد تیم ملی ایران میتونه قهرمان آسیا بشه در رشته فرنگی. بچه ها زیبا کشتی گرفتن، خوب کشتی گرفتن، جنگیدن و مدال های رنگارنگی گرفتن برای تیم ملی. ببینیم اینجا رضا عباسی چه میکنه. یه احسای دستو میکشه، سعی میکنه کشتی ژاپنی پیش بندازه، ولی خب کشتی ژاپنی هم گلدار داره کشتی میگیره. سریقه تموم میشه، سریقه اول به پایان میرسه و دو کشتیگیر باید نزد مربی های خودشون برن. 30 ثانیه وقت استراحت، یه آبی به گلو بزنن و مهمتر از همه توصیه هایی که مربی ها به شاگرداشون میگن. هر شاگردی که اینجا توصیه های مربی رو 3 دقیقه دوم بهتر روی کشتی پیاده کنه، مطمئنا برنده میدان خواهد بود و امیدواریم که این چهره رضا عباسی باشه. توصیه لازم رو حسن رحیل از سرمربی زحمت کش کشورمون و حسین زاده عزیز مربی دلسوز کشورمون میدم به شاگردشون. ببینیم چه میکنه در ادامه کار. دیدار نیمه نهایی وزن 67 کیلوگرم رضا عباسی با دوانده آبی در مقابل کشتی از ژاپن، مسابقات قهرمانی آسیا رشته فرنگی. 3 دقیقه دوم ببینیم چه میکنه در اول کشورم. دستی رکت کشتی ژاپنی مطمئنا میاد سرعت رو بالا ببره تا امتیاز بگیره و اختار بدن به کشتیگیر ما تا تو خاک روی کشتیگیر ما کار کنه. کشتیگیر ما نباید عقب بکشه تا به اینجای کار که این کار نکرده. خوب داره کشتی میگیره، یه لحظه رو کشتی ژاپنی یه لحظه میشه برای کمرگیری، هنوز خاک نشده. چه انعطاف بدنی خوبی داره کشتیگیر ژاپنی، حالا سرگردن رو داره جمع جور میکنه برای مای فیتو. ببینیم میتونه بکنه یا نه. کشتی ژاپنی تو خاک خوب میشینه، باید مراقب باشه. تو سرپا میتونه این کشتیگیر امتیاز بگیره، ولی تو خاک مرس و محکم این کشتیگیر.
درخواستی که همکاری میشه برای کشتیگیر ما دو بنده آبی و اینجا مورد تایید قرار میگیره. حالا کشتیگیر ما باید در خاک بشینه، امیدواریم که در خاک قرص محکم بشینه. کشتیگیر چغر و بد بدنی نشون میده کشتیگیر ژاپنی. ببینیم چه میکنه در خاک. یه اصلا بالا جمع‌وجور میکنه برای بارانداز. کشتیگیر ما خوب داره جابجا میشه، نباید جلو بیاد، باید دور بزنه تا نتونه مسلط بشه. کشتیگیر ژاپنی یه لحظه میکنه باراندازش رو از بالا زد، میره برای بارانداز دومی، کاملا مسلطه، نباید که بارانداز بخوره. یه بارانداز دیگه هم میخوره متاسفانه. چه کشتی پنج بر یک میشه، خواب دو کشتی هم تو شک خارج میشه. دوتا بارانداز خورد کشتیگیر ما، نباید ناامید بشه، زمان کافی داره برای شکست این کشتیگیر. یه جورایی ما یه نفر رو میخوایم که از نظر روحی بچه ها رو آماده کنن. شده بچه ها تو ثانیه های پایانی امتیاز گرفتن، 2 ثانیه، 5 ثانیه، 7 ثانیه مونده امتیاز گرفتن، اختلاف 4 امتیاز رو برنده شدن. 1-2-3 ثانیه زمان داره، به اندازه کافی زمان داره. ببینیم چه میکنه در واقعی کشتیگیر. همچنان رو از سر امده کار میکنن. کشتیگیر ما رو دست زیده کرد و حالا کشتیگیر ژاپنی داره اداره میکنه کشتی رو. ببین چه میکنه در ادامه کار. یه رسال رو گست میکنه، سعی میکنه بره و کمرگیری بره. کشتیگیر ژاپنی راه رو بسته، ببینی کاملا گارد رو بسته و اجازه اجرای فن رو نمیده به کشتیگیر ما. یه جورایی تاکتیکش رو عوض کنه. به زیر 1 دقیقه رسیدیم، امیدواریم که در اول کشورمون بتونه شکست بده کشتیگیر رو ببینیم و به فینال برسه. چرا 5 ثانیه کشتیگیر ژاپنی کاملا راه رو بسته. کشتیگیر ما یه جورایی 4 تا که از دست داد، یه جورایی انگار ناامید شد. 2 دقیقه زمان داشت، یه جورایی سنگین تا شک بلند شد. بچه ها نباید به راحتی روحی خودشون رو ببازن. ببین دیگه اون جنگندگی و سرحالی دقایق اول رو نداره. یه لحظه نشست برای کمرگیری، فقط نشون میده فن ولی اجرا نمیکنه. 20 ثانیه زمان داریم، زمان داره به سرعت به زیان ما سپری میشه. رضا عباسی زاگرب هم به یک کشتیگیر چینی با فکر میکنم تلس شده در مقال این چشم بادامی ها. یه لحظه رو تنگ که پیش بندازه، 5 ثانیه و ثانیه پایانی و تسلیم میشه. ببینید کاملا تسلیم میشه. بعد هم 4 امتیاز مشخص بود که رویش رو از دست داد. خب خسته نباشید میگه به دلاور کشورمون، امیدواریم که رده‌بندی بتونه حداقل مدال برنز رو بگیره و به حداقل شایستگیش برسه. تا درود دیگر، بدرود دوستان.